بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. بحث امروزی ما و شما بالای تداوی نمونیا و یکی از انواع بسیار زیاد مهم نمونیا که به نام نیوموکاکال نمونیا میشه سر از او بحث میکنیم. امروز قسمی که ما و شما در شروع تداوی لکچر نمونیا بحث کردیم که علتهای نمونیا را انتانات مختلفه تشکیل میده. یکی دومی که معمولا نمونیا را به شکل امپایریکال تداوی کردن، به خاطر ازی که اگر ما منتظر به ای باشیم که ما توسط میتودهای مختلف مثل کلچر نوعیت باکتریاها یا ویروس ها را معلوم کنیم که کدام نوع میکروب باعث نمونیا شده، او زمانگیر است و او خودش باعث بیشتر ساختن مرگ و میر در مریضای نمونیا میشه. از این خاطر معمولا به شکل امپایریکال تداوی نمونیا چی میشه؟ شروع میشه که این تداوی نمونیا نسبت به کسایی که منتظر ماندن تا معلوم شوه نوعیت باکتریاها، ای خودش مورتالیتی یا وفیات کم ساخته. معمولا مریضای نمونیا را ما و شما وقتی که تداوی میکنیم یا ای که به شکل سراپا تداوی میشن این مریضا، یا ای که مریضا ضرورت پیدا میکنن تا در وارد بستر شون، یا ای که مریضا ضرورت پیدا میکنن تا که در آی سی او بستر شون. معمولا مریضای نمونیا را ما و شما یک سکورینگ خواندیم به نام کرب 65. در کرب 65 ما گفتیم که به خاطر معلوم کردن انظار استفاده میشه که سی مخفف کانفیوژن است، یو مخفف یوریا است که از 7 بلند باشه، آر مخفف در ریسپیراتوری ریت است که 30 بلند باشه، بی مخفف بلد پرشر است که سیستولیک و دیاستولیک از 90 60 بلند باشه و 65 هم مخفف سن است. اگر یک مریض نمونیا که باشه ما او را در اسکورینگ کرب 65 بندازیم و ببینیم که ای 0 سکور میگیره، این مریض ضرورت به بستر نداره. این ما میتونیم که اوت پیشنت خانه هم چی بکنیم؟ تداوی بکنیم. اگر دیدیم که یک مریض یک یا سکور میگیره و در اکسری خود هم تغییرات داره، این مریض ما شما در کجا بستر میکنیم؟ در وارد بستر میکنیم. و اگر دیدیم که مریض 2 یا اضافه تر از 2 سکورینگ داره، این ما شما در کجا بستر میکنیم؟ در آی سی او بستر میکنیم و تداویش میکنیم. مریضایی که به شکل اوت پیشنت تداوی میشن، یعنی ضرورت بستر ندارن، ایره هم ما شما به دو کاتگوری تقسیم بندی میکنیم. یک تعداد مریضایی که مثلا گفتیم کرب 65 شان 0 باشه، اگر این مریضا سابق در 3 ماه گذشته آنتی بیوتیک نگرفته باشند و یا کدام مرض متممه دیگه نداشته باشند، به این مریضای نمونیا ما شما میتونیم دوکساسیکلین یا هم آنتی بیوتیک های ماکرولوید مثل ازیترومایسین، مثل کلاریترومایسین، مثل اریترومایسین، از این آنتی بیوتیک ها چی بکنیم؟ استفاده بکنیم. البته ای به کدام کاتگوری است؟ به کاتگوری که سابق آنتی بیوتیک نگرفته باشه و یا کدام کوموربید کاندیشن نداشته باشه. ولی اگر کسایی که به شکل اوت پیشنت تداوی میشه خب سابق در 3 ماه گذشته آنتی بیوتیک گرفته باشه و یا کدام مرض کوموربید دیگه داشته باشه، مثلا شکر داره، مثلا فشار داره، فرض مثال عدم کفایت کلیوی دارن، عدم کفایت قلبی دارن، برای از این مریضا ما شما میتونیم که از فلوروکنولون های تنفسی مثلا لیوفلوکساسین، موکزیفلوکساسین، گاتیفلوکساسین از اینا استفاده کنیم و یا یک ماکرولاید مثل ازیترومایسین، مثل ارایترومایسین، اینا را کمباین کنیم با یک بیتا لاکتام آنتی بیوتیک، با یک آنتی بیوتیک بیتا لاکتام، مثلا با آگمنتین را کمباین کنیم، با سفترکسون را چی بکنیم؟ کمباین بکنیم. مریضای کاتگوری 2 مریضایی که ضرورت به بستر دارن ولی در وارد نه در آی سی او، برای از این مریضا باز هم ما میتونیم که تنفسی ریسپیراتوری فلوروکنولون و یا هم ماکرولایت ها را جمع بیتا لاکتام بکنیم. البته در اینجا ما شما این دواها را باز چون بستر میشن به شکل آی وی برای از این مریضا چی میکنیم؟ توصیه میکنیم. کاتگوری 3 مریضایی که در آی سی او ضرورت به بستر پیدا میکنن، برای این مریضا ما شما میتونیم آی وی ازیترومایسین بدیم یا
فلوروکونورون های تنفسی را مثل موگزی فلوکساسین، گت فلوکساسین، اینا را جمع آنتی نوموکوکال بیتا لکتم کنیم. بیتا لکتم هایی که ضد نوموکوکال هم باشه، مثل سفتراکزون، مثل سفیپیم، یا میتونیم که امی آنتی بیوتیک ها را، فلوروکونورون ها را با ایمیپینیم کمباین بکنیم. البته در کسایی که اینا ضرورت به بستر شدن در کجا را داشته باشه، در آی سی او را داشته باشه. البته بحث تداوی نومونیا در کتاب پوان صاحب حیات از کم اولد است، اپدیت نیست. این چیزی که ما بهتون گفتم، البته یک چیز اپدیت است، شما از امی در تداوی نومونیا استفاده کرده میتونین. بحث دیگه ما نوموکاکل نومونیا است، قسمی که ما و شما در لکچرهای قبلی گفتیم که یکی از مهمترین و عامترین علت نومونیا را چی تشکیل میده؟ نوموکاکل نومونیا تشکیل میده که نوموکاکس یا استرپتوکاکس نومونیا مهمترین علت نومونیا و عامترین علت نومونیا است. انواع بسیار مختلف داره از نظر مایکروبیولوژی و یک تعداد تفاوت‌های کلینیکی از نظر اعراض و علائم هم در نوموکاکل نومونیا نسبت به دیگر کسان ما شما چی می‌کنیم؟ می‌بینیم. واقعاتش معمولا در زمستان بیشتر میباشه و از طرقای مختلف سرایت میکنه، ولی عامش که از طریق قطرات تنفسی است و زیادتر واقعاتش در افراد و اشخاص جوان چی میباشه؟ بیشتر میباشه. معمولا نومونیا، البته بحث در کتاب ذکر نشده، با طریقه های مختلف سرایت میکنه. یکی از طریقه های از این دراپلت است یا قطرات تنفسی. قطرات تنفسی مهمترین طریقه یا راه انتقال نومونیا را برای شما تشکیل میده. از این طریق زیاد سرایت میکنه. البته قطراتی که معمولا کمتر از 5 مایکرون قطرش باشه، از این طریق میتونه که چی بکنه؟ انتقال پیدا بکنه. دوم طریقه انتقال از این هماتوجنس یا از طریق خون است که از طریق خون معمولا استافیلوکوکس اوریاس اینی انتان بیشتر از طریق خون انتقال پیدا میکنه، بالخصوص کسایی که آی وی درگ یوزر هستند. آی وی درگ یوزر از طریق موردی اینا دوا استفاده میکنن یا معتاد هستند. از این طریق استافیلوکوکس اوریاس زیادتر چی میکنه؟ انتشار یا سرایت میکنه. سوم دایرکت انتقال است. دایرکت فرض مثال یک کس انجی تیوب پاس میکنه یا اندوتراخیل تیوب پاس میکنه، از طریق از این مواد دایرکتلی انتان ما شما به مجرای تنفسی مریض چی میتیم؟ انتقال میتیم که این طریقه انتقال است. و طریقه چهارم کانتیجیوس پوینت سپریت، از یک محلی که مجاورت داشته باشه به ریه ها انتان بعضی وقتا چی میکنه؟ سرایت میکنه. یعنی از مجاورت ریه ها سرایت انتان هم میتونه که باعث نومونیا پیش مریضا شود. این طریقه های انتقال نومونیا بودی، بس هم در کتاب قدر ذکر نشده. میاییم سر پاتولوژی نومونیا که نومونیا چی پاتولوژی داره. از نظر پاتولوژی نومونیا 4 مرحله داره. مرحله اولش کانجشن یا احتقان است، مرحله دومش رد هپاتایزیشن است، مرحله سومش گری هپاتایزیشن است و مرحله چهارمش شفایابی یا ریزولوشن است. از نظر پاتولوژی وقتی که ببینین در اول در ریه ها در مریضای نومونیا احتقان به وجود میاد یا کانجشن به وجود میاد. در خود نسج ریوی و زیما به وجود میاد. اگزودیت مایع اگزودیت به وجود تجمع میکنه. یک احتقانی نسج جدید حالت احتقانی رو به خود میگیره. بعد از گذشت زمان رد هپاتایزیشن صورت میگیره. در همین ساحه مقدار حجرات سرخ خون یا RBC زیاد میشه، فیبرینوژن زیاد میشه در این ساحه از اثر التهابات
و پروتین های پلازما در ساحه چی میشه زیاد میشه. این ریت هپاتایزیشن میگن. و کلمه هپاتایزیشن به این مفهوم است که خود قوام نسج ریه مشابه به قوام نسج کبدی میشه. از همین خاطر کلمه هپاتیک به معنای کبد است و در اینجا استعمال شده چون قوام مشابه به کبد میشه. ریت هپاتایزیشن میگه. در مرحله سوم از نظر پاتولوژی گری هپاتایزیشن است. گری هپاتایزیشن مثل که از نامش معلوم میشه به این مفهوم که در ساحه کدام آربیسی هایی که تجمع کرده او آربیسی از ساحه آهسته آهسته رشف میشه، گم میشه. به عوضش در ساحه حجرات WBC چی میشه؟ متبارزتر میشه. این رو چی میکنه؟ گری هپاتایزیشن. در ریت هپاتایزیشن خودمون نسج کبدی رنگ سرخ رنگ میگیره، در اینجا رنگ خاکی میشه. و در مرحله چهارم از نظر پاتولوژی ریزولوشن است یا شفایابی است که در ریزولوشن یا شفایابی کدام حجراتی که در ساحه التهابی به وجود آمده بود او حجرات از بین میره، رشف میشه و این رشف شدن از یا توسط انزایم های پروتیلایتیک صورت میگیره. این انزایم های حجرات از بین میبره، اوتولایز صورت میگیره در این ساحه و امو حالت التهابی که در این ساحه به وجود آمده بود او پس چی میشه؟ شفایاب میشه. یعنی از نظر پاتولوژی نمونیا معمولا دارای چند استیج است؟ 4 استیج باشه. کانجشن است، ریت هپاتایزیشن است، گری هپاتایزیشن است و ریزولوشن است. از نظر کلینیکی یا دریافت های کلینیکی معمولا در مریضایی که پنوموکوکال نمونیا داشته باشن لرزه می باشه، ولی یک نقطه را در نظر داشته باشین که لرزه در پنوموکوکال نمونیا صرف یک بار می باشه. دوم تب معمولا بلند می باشه تا 40 درجه سانتیگراد می باشه. مریضا درد صدر می داشته باشن، ضعیفی و سردردی می داشته باشن و می تقشع بلغم از یا رستی کالر است مثل که در فیزیکال دیاگنوز شما خواندین خشت واره، رنگ خشت فرشیده داره. دیگه از نظر دریافت های فیزیکی نقطه مهم در این مریضا چی است که ما شما مریض ببینیم چطور بفهمیم که پنوموکوکال نمونیا است. معمولا یا هرپس سیمپلکس می داشته باشن، در اطراف جوف دهن یا لبای خود هرپس سیمپلکس می داشته باشن اینا. و دیگه ای که کومای از اینا معمولا سرخ می باشه. یعنی دو نقطه از نظر مهارت فیزیکی بسیار چی است؟ مهم است. معمولا اگر اطفال مصاب ایست در اطفال باعث اختلاجات هم میشه چون تب از این مریضا خیلی ها بلند می باشه. در اطفال چی تولید میکنه؟ اختلاجات تولید میکنه. اگر معاینات فیزیکی انجام بدیم حرکات صدر کم میشه در این مریضا، وکال فریماتوس بیشتر میشه، در قرع دلنس دیده میشه. و اگر استاسکوپ بالای صدر مریضای نمونیا بانیم ما شما چند چیز میشنیم. اول تیوبولار ساوند که ما شما سرش بحث کردیم در فیزیکال دیاگنوزیس. دوم اگر ما استاسکوپ بالای صدر مریض بانیم کرپتیشن یا رالز شنیده میشه. و کرپتیشن شما خواندین که عبارت از آوازهایی است که معمولا وقتی که شخص بالای برف را میره اون یک آواز است. و دو نوع داره کرپتیشن، یکی فاین کرپتیشن است، یکی هم کوارس کرپتیشن. فاین کرپتیشن و کوارس کرپتیشن است که سرازی در فیزیکال دیاگنوز بحث شده. بعضی اوقات در بیس نمونیا پیش مریضا افیوژن یا پلورال افیوژن به وجود میاد که این هم میشه که باز دریافت های فیزیکی پلورال افیوژن پیش از این مریضا ما شما پیدا بکنیم. از نظر معاینات لابراتواری اولی که ما شما در مریضای نمونیا در اکسری از اینا ما شما چی رو میبینیم؟ کانسولیدیشن یا تکاثف است که یک سفیدی است که در اکسری از این مریضا دیده میشه. ولی نقطه مهم چی است که وقتی که نمونیا شروع به فعالیت میکنه 12 الی 18 ساعت ضرورت است که متغیرات اکسری چی بشه؟ تظاهر میکنه. خونشان که معاینه کنیم از این مریضا را تعداد WBC بلند میباشه. ولی اگر مرض سیر وخیم به خود گرفت باز برعکس لیوکوپینیا به وجود میاد، تعداد WBC چی میشه؟ پایان میشه. سویه ESR یا اریتروسایت سدیمنتیشن ریت در این مریضا چی میباشه؟ بلند میباشه. دیگه ای که کلچر خون و قدر در تشخیص از اینا و قدر رول نداره.
امکان داره که در کلچر ما شما مایکروارگانیسم ببینیم. معاینه تقشر اگر ما تلوین کنیم یا کلچر کنیم هم در تشخیص مایکروارگانیسم رول او قدر عمده زیاد نداره. و دیگه ای که معاینه پلورال فلوید اگزامینیشن اگر در مریضای نمونیا پلورال افیوژن به وجود آمده باشه و ما مایع را توسط سوزن بکشیم، میشه که بعضی اوقات در 1% کم نوعیت میکروب در ما شما چی بکنیم؟ تشخیص بدیم. یک اصطلاحات دیگه که در ارتباط با تب یا فیور در این مریضا هست که مثلا دیفرونسیس است، کرایسیس، لایسیس و تغییرات رادیولوژیک است. اول میایم سر از این که تغییرات رادیولوژیک در مریضای نمونیا چه رقم است. در مریضای نمونیا مثل که ما شما پیشتر گفتیم، در اوایل 12 الی 18 ساعت ضرورت به این است که ما شما انتظار بکشیم تا که تغییرات رادیولوژیک در مریضای نمونیا چی بکنه؟ تأسس بکنه. وقتی که تغییرات رادیولوژیک در مریضای نمونیا تأسس کرد، حال دیگه ضرورت به این است که امی تغییرات چقدر وقت بعد در مریضای نمونیا چی میکنه؟ پس رشف میشه، یعنی خوب میشه. این تغییرات معمولا 8 الی 12 هفته ضرورت داره، ولی کتابای نو میگه که 6 هفته. در 6 هفته یک سری مریضای نمونیا چی میشه؟ خوب میشه. خب این خوب شدن از این مربوط به چی میشه؟ مربوط به این میشه که مریض جوان باشه، مریض سیگرت استفاده نکرده باشه. در اینی حالتا میشه در 6 هفته این تغییرات چی بشه؟ رفع شود. خب اگر مریض اولد ایج باشه، مریض اسموکر باشه، باز در این تو حالتا امکان داره که تغییرات اکسری نیاز به زمان بیشتری داشته باشه که رشف شوی تغییرات. یعنی تغییرات اکسری مربوط به عمر و مربوط به این که مریض اسموکر است یا نیست، مربوط به این دو چیز. دیگه بحث کرایسیس و لایسیس یک پاسته. بعضی وقتا یک شخص انتیبیوتیک گرفته میشه باشه، خود انتیبیوتیک امکان داره که باعث کنترل انتان شه و تب یا فیور پیش مریض چی بکنه؟ پایان بسازه. یک بحث دیگه بحث کرایسیس و لایسیس. کرایسیس به این معنی که تب مریضا در ظرف 5 الی 10 روز کاهش پیدا بکنه، یعنی پایان شود. ولی بعضی وقتا تب به سرعت پایان میشه که اینی حالت به نام چی یاد میکنه؟ به نام لایسیس یاد میکنه. لایسیس به سرعت پایان شدن تب میگه و کرایسیس در ظرف 5 الی 10 روز وقتی تب مریض کم شده به نام چی یاد میکنه؟ کرایسیس یاد میکنه. بحث تداوی مریضای پنوموکوکال نمونیا هم به اون شکلی که مثل که ما شما در عمومیات ذکر کردیم، به همون شکل بحث تداویش هم شما میتونید که از امون استفاده بکنید.